Never bet against innovation. I'm looking at some of you. هیچ وقت شرط بندی در مقابل نوآوری و پیشرفت نکنید. یعنی همیشه پشت نوآوری باشید، همیشه روی نوآوری شرط ببندید، نه اینکه نوآوری و پیشرفت و چیزهای جدید مقابل شما باشه. And I can see some of you already rolling your eyes. Here's another blockchain crypto guy. من دارم به بعضیتون نگاه میکنم، میبینم که تو ذهنتون شاید این شکلی باشه که واو، اینم یه دونه از این آدماست که توی فضای کریپتوه و میخواد بگه که چجوری تکنولوژی بلاکچین میاد که دنیا رو نجات بده و زندگی ما رو خیلی بهترش کنه. در واقع یه رازی میخوام باهاتون شیر کنم امروز. I too was a skeptic of innovation. من هم مثل خیلی ها شک داشتم به این پیشرفت‌ها، به این نوآوری‌ها. زیاد باورم مثبت نبود به این پیشرفت‌هایی که تو دنیا داشت میشد. But not of blockchain, but of the internet. ولی نه به بلاکچینی که امروز توی دنیا هست و واقعا شاید خیلی ها شک دارن یا نمیدونن یا نمیبیننش اونجوری که داریم میگیم. من به اینترنت شک داشتم. I mean, this is a long time ago before the internet became ubiquitous. I was a قطعاً خیلی مدت‌ها قبل از اینکه اینترنت بشه چیزی که امروز دارید می‌بینید، من این اتفاق برام افتاد و اینترنت رو زیاد جالب نبود برام. freshman in college. یک سال اولی توی کالج بودم. And I remember going to the computer lab. یادم میاد میرفتم به لابراتوار کامپیوتر یا حالا جایی که سایت ما بهش میگفتیم دانشگاه، اونجایی که اینترنت هست و لب و مانیتورها اونجان، کامپیوترها اونجان و اونجا اینترنت بود. میرفتم اونجا. And my friend Sam was sitting there. دوستم که اسمش سم بود اونجا بود نشسته بود. Staring at this green monitor. به این مانیتور سبز داشت نگاه میکرد. That's what they were back then, green monitors with a little blinking cursor. A green. اون زمانی شکلی بود مانیتورهای خیلی چاق و چله که صفحش کلاً سبز بود و توش یه دونه کرسر بود، این که در واقع نمیدونم چجوری بعد اسمشو بگم که در واقع حرف مینوشت اونجا. اون زمانی شکلی بود. Blinking cursor. I sit there and watch them. There's like 45 minutes that pass. اونجا میشستم نگاش میکردم، تماشا میکردم چیکار داره میکنه. 45 دقیقه مثلا گذشته بود. Finally I go up to Sam like, Sam, what are you doing? بالاخره رفتم به سم پرسیدم اینو که سم چیکار داری میکنی؟ And he said with such enthusiasm he turns around. با یک هیجان خیلی وصف نشدنی گفتش که برگشت و به من گفتش که I am on this thing called Telnet. من تو این چیزم که اسمش هست تلنت. It's a protocol that allows me to send an electronic message. یه پروتکلیه که من اجازه میده من یک مسیجی رو به شکل الکترونیکی ارسال کنم over this thing called the internet. از طریق این چیزی که اسمش هست اینترنت. We waited another 10-15 minutes. یه 10-15 دقیقه دیگه منتظر موندیم. I'm like, what's going on, Sam? بهش گفتم که خب چه خبره، الان چی شد؟ به کجا رسید؟ And he said, well, my friend is trying to figure out how to use Telnet. گفت دوست من داره سعی خودشو میکنه که ببینه چجوری میتونه از این تلنت استفاده کنه. Hour passes. ساعت گذشت. I finally say to Sam. بالاخره به سم گفتم که Sam, have you ever heard of a phone? تا حالا شنیدی راجع به تلفن؟ یعنی پاش تلفن بزن خب بهش. Sam looks in disbelief and still passionate. I walk away. سم هنوزم با همون انرژی عجیب غریبش، با اون هیجانش اونجا بود و ادامه میداد. I roll my eyes just like you did. و من یه جورایی چشام این شکلی گرد کردم نسبت بهش، مثل شماهایی که این کارو کردید اول جلسه. And I actually say, this internet thing, it's never going to work. و گفتم که ببین این اینترنتی که شما داری راجع بهش صحبت می‌کنی عمرن جواب بده. But little did I know, we were about to enter the age of Web 1. من اطلاعاتی نداشتم ولی اون زمانی بود که ما داشتیم وارد فضای وب 1 می‌شدیم. وب مثل کلمه وبسایت ولی یکم بذارید بعدش. الان وب 1 داشتیم که گذشت، وب 2 وب 2 داشتیم که الان توش هستیم و وارد وب 3 میشیم. وب 1 وب 2 وب 3 خیلی ساده دارم ترجمه میکنم و در واقع هر کدوم از اینا یک فاز هست. حالا راجع به این سه تا الان یک کوچولو توضیح میده با هم میشنم.
where browser wars were going to happen. توی وب وان یا در واقع دوران ابتدای اینترنت فاز اول براوزرها اومدن وسط، جنگ براوزرها بود، مثلا اکسپلورر حالا یا موزیلا، نمیدونم گوگل کروم، اینا براوزرها هستن. Search engine wars. Search engine wars، موتورهای جستجوگر. مثلا گوگل یک موتور جستجوه، شما میید اونجا توی اینترنت چیزی میزنید سرچ میکنید، یه موتور جستجوگر هست به نام گوگل که میره پیداش میکنه. Information was actually getting digitized from اون بازه اطلاعات از حالت آنالوگ به حالت دیجیتال داشت در می اومد. analog. And by senior year, I was actually a power user. سال آخرم که شده بود من یک پاور یوزر بودم. من دیگه یکی از آدم‌ها بودم که از اینترنت زیاد استفاده In my own dorm room, I was researching things on the internet. توی اتاق خوابگاه خودم مطالبی که می‌خواستم رو سرچ می‌کردم توی اینترنت. So that I didn't have to go to the library and carry 30 books home. که نرم توی کتابخونه و 30 تا کتاب رو بردارم بیارم خونه. And then cite and reference just one paragraph, one page from each of these 30 books. و فکر کن یه پاراگراف از این کتاب، یه پاراگراف از اون کتاب، اینا رو همه رو جمع‌آوری کنم مثلا بیارم توی تحقیقم یا توی مقالم. And then a few years later, چند سال بعد I was reminded once again. Now this time as a professional on Wall Street, never bet against innovation. و چند سال بعد دوباره به این جمله برخوردم. Never bet against innovation. هیچ وقت در مقابل نوآوری، یعنی هیچ وقت این باور از خود دور نکن که نوآوری همه چیز رو عوض خواهد کرد. اصلا فکر نکن که این اتفاق نمیفته. پیشرفت‌ها اتفاق خواهد افتاد. پیشرفتایی که تو اصلا فکرشو نمی‌کنی. هیچ وقت جز اون دست آدمایی نباش که بگو نه بابا این نمیشه فلان. It was the mid-90s. There was a company called Morgan Stanley. شرکت به نام مورگان استنلی که معروفه توی 1900 تا 2000 سالهای 1900 تا 2000 one of the most well-known firms. They put out this thought leadership piece. که این در واقع قطعه لیدرشپ رو در واقع پست کرده بودن. Literally 100 pages. And one of the predictions on what we would be doing on the internet in about و یکی از اون در واقع 100 صفحه منتشر کرده بودن و تو اون یک در واقع قسمتی بود که پیش بینی می‌کرد ما نسبت به اینترنت چه کارهایی خواهیم کرد 10-15 years. توی 10-15 سال آینده. فکر کنید توی 1900 تا 2000 یه همچین کاری رو مورگان استنلی انجام میده و میگه 10-15 سال آینده ما با اینترنت Was watching movies فیلم خواهیم دید on our PC. از روی لپتاپ هامون، از روی لپتاپ که نه، از روی کامپیوترهای خونگیمون ما فیلم خواهیم دید. Remember, we have just barely gone past the green screen to color screens. فکر کنید ما تو اون بازه تازه از این مونیتورهای سبز که توش بلینک بلینک چشمک میزد اون سفیده، تازه وارد مونیتورهای شده بودیم که حالا رنگی بود. And the PCs were about this big, the و این مونیتورهای چاق و چله انقدر کلوف بود اگه یادتون باشه. monitors. Every smart person I knew on Wall Street dismissed this concept. They actually mocked the piece. هر کسی که من توی وال استریت میشناختم یا میشناختم آدمای باهوش، همه‌شون نسبت به این ایده و این 100 صفحه‌ای که اینها منتشر کردند یه جورایی خط آینده رو مشخص می‌کرد، پیش بینی‌هاشون بود. همه خندیدن، مسخره کردن. Because the math did not work. و دلیلش این بود که ریاضیاتش به هم نمیخوند. Back then, if you're going to take a 2-hour movie اون زمان اگر صحبت یک فیلم 2 ساعته بود and turn it from analog to digital, و اگه می‌خواستی اون از حالت آنالوگ به دیجیتال درش بیاری، یه زمانی بود، حالا اینو توی پرانتز میگم، که فیلم‌های VHS چی بود؟ ویدیویی می‌بردیمشون در واقع روی CD حالت دیجیتالش می‌کردیم. it was just cost prohibitive. خیلی در واقع هزینه بر بود. And then if you can actually do that and you wanted to transport it through the thin pipes, it would be about 5 hours later if there's و اگه می‌خواستید اون رو انتقال بدید از طریق حالا اینترنت از اون سیم‌هایی که بود، ساعت‌ها طول می‌کشید. no buffering. If there was buffering, و اگه تازه بافرینگ هم نبود، اگه بافرینگ بود you would have to start all over. دوباره بعد از اول شروع می‌کردی.
And if you did finally get it to your PC, و اگر موفق میشدی که به PC به کامپیوترت انتقالش بدی، you better have extra disks because otherwise you turn your PC into a single usage case. باید حتما از هارد قوی می بودی وگرنه کل کامپیوتر تو تبدیل میشد به یک کار. یعنی همه اون کامپیوتر باید همه قدرتش رو میذاشت که فقط بتونه از پس اون ویدیو بر بیاد. Just for that movie. Never bet against innovation. Never bet against innovation. بازم تکرار میکنم که هیچ وقت دست کم نگیر. پیشرفت و نوآوری و انقلاب در واقع نوآوری که اتفاق میفته هیچ وقت اون دست کم نگیر. And the internet's continue to innovate. و اینترنت ادامه داد به نوآوری و نوآوری. It's a great medium of communications that's امروز یک وسیله فوق‌العاده قدرتمند برای ارتباطات هست. fast and cheap as well. فوق‌العاده سریع هست، غیر از برخی از کشورها البته، و ارزون هست. As we are in Web 2. و الان در فاز وب 2 هستیم. وب 2 هستیم. وب 1 اون ابتدا بود، کاملا مشخصه. وب 2 الان چیزی که الان هستیم. I can text my friends via WhatsApp internationally for free. من میتونم الان به دوستم از طریق واتساپ هر جای جهان که باشه به شکل اینترنشنال پیام بدم و این مجانیه. I can put a short form video on Instagram and broadcast it to thousands of people. من میتونم یه ویدیو رو اینترنت بذارم و هزاران نفر اون رو ببینن. I can even hold a town forum on Reddit and discuss whatever I want with my friends. So, what is next? اما در ادامه چه اتفاقی قراره بیفته؟ مرحله بعد چیه به نظرتون؟ Well, I've spent the last 5 years of my career as an operator and as a 5 سال گذشته من به عنوان یک اپراتور، builder and as a creator. یک سازنده و یک خالق. What's next is Web 3. And بعدیش میگم که وب 3 هست. Web 3 is going to be the internet of value. و وب 3 اینترنت ارزش خواهد بود. It is an internet that is built on a network of blockchains. در واقع اینترنتی است که روی یک شبکه‌ای از بلاکچین ها ساخته شده. ویدیوی بلاکچینی که قبلا من ترجمه کردم رو حتما ببینید که خیلی کمک میکنه به اینکه بلاکچین چی هست. And when this is done, any asset will be issued, owned and transferred easily. و وقتی این اتفاق بیفته هر دارایی در واقع خیلی ساده صادر میشه به نام یه نفر، انتقال پیدا میکنه، به نام دیگری زده میشه. خیلی راحت این اتفاق برای هر دارایی، asset یعنی دارایی، مثلا ماشین، طلا، خونه، یه کار هنری، اطلاعات، اینا همه میتونه دارایی باشه، asset باشه. So the real question we should all be asking is, اما سوال واقعی که همه ما باید بپرسیم اینه که what needs to happen for the internet of value to become ubiquitous? چه اتفاقی باید بیفته که این اینترنت وب 3، اینترنت بر مبنای ارزش مثل اینترنت 1 و اینترنت 2 انقدر فراگیر و اینجوری بشه؟ Well, one, we need proliferation of tokenization. اولین اتفاق proliferation of tokenization به این معنی است که در واقع باید این سیستم توکن سازی و این توکن هایی که در واقع داره ایجاد میشه، این فضا بازم گسترده تر و پیشرفته تر بشه. Tokenization is digitizing the right of ownership. توکنایزیشن یعنی در واقع دیجیتالی کردن حقوق مالکیت یک چیزی. این جملات رو باید بهش فکر کرد یک کوچولو. Onto a decentralized blockchain. داخل یک ساختار غیر متمرکز روی بلاکچین و راجع به این صحبت کردیم قبلا. And when you do this, you create a unified standard to represent any disparate asset. وقتی شما این کارو میکنید، حالا میتونید هر شیئی رو مالکیتش رو توی یک سیستم واحد that can travel on one rail. در واقع ارزشش رو میتونید به حالت یک توکن توی یک سیستم واحد ایجاد بکنید، یه چیزی براش ایجاد کنید که این بتونه انتقال پیدا بکنه روی یک مسیری. Now, I think in 5 to 10 years, I'm going to make my own prediction.
تو 5 تا 10 سال آینده اتفاقی که قرار بیفته من فکر میکنم میفته و این پیش بینی شخصی خود من هست. We're going to go into a part of Web3 that I call ما وارد بخشی از وب 3 خواهیم شد که من اسمشو میذارم هایپر توکنایزیشن. هایپر توکنایزیشن where any asset of value, که هر دارایی ارزشمندی، anything that has an income stream or هر چیزی که یک درآمدی داره cash flow stream یا یه جورایی پولی به سمتش داره میاد، associated with it will be tokenized. این در واقع توکنایزد خواهد شد، یعنی سیستم توکن بندی خواهد شد. And this is super important because right now و این سوپر ایمپورتنت هست، خیلی مهمه. چرا؟ in the world we live in, everything is actually silo markets where there's a lot of friction because there's many intermediaries. در دنیای امروز همه پروسه هایی که داریم توی زندگی میکنیم یا خیلی از پروسه ها پر از دلال بازی و استکاک و انرژی تلف کردن و وقت کشتن و این چیزا هست. I'll give you an example. مثال میزنم براتون. If Dave here wanted to trade stocks with me, اگر دیو یک فردی که به عنوان مثال اینجا هست میخواست که یا بخواد که با من یه سری سهام معامله کنه or sell me tickets to the ball game tomorrow, یا بلیت بال گیم فردا رو به من بفروشه، those are obviously different assets. این دو تا دارایی متفاوته، یکیش سهامه، یکیش بلیت یک مسابقه. Different platforms and و این دو تا بلیت رو دو تا پلتفرم مختلف معامله میشه قاعدتاً different intermediaries. و دلال‌های متفاوتی این وسط است. یا حالا منظور از دلال یعنی کسانی که این کار رو میکنن، اون آدمایی که نشستن، واسطه ها، مسئولینش. بلیت مثلا بال گیم، مثلا بلیت فکر کنید یه بازی با سهام، برگه سهام یک شرکتی، این دوتا خب دو دسته مسئول داره، دو دسته مکان داره که شما باید این دوتا رو برید جدا جدا کارش انجام بدید و انتقال بدید. So for the stock example, برای اون مثال سهام I would have to go to Schwab. Dave would have to go to Fidelity. دیو باید بره توی فیدلیتی. این در واقع مراکزی هست که توی کشور امریکا میدونن چیه و بعد برن اون ادارات، مثلا فکر کنید به علاوه 10 یا مثلا اداره مالیات، نمیدونم هر چیزی که هست. من باید برم توی سواب، اون باید بره توی فیدلیتی. We have to go to respective brokers who then go ما باید بریم توی بروکرهای مرتبط to the respective custodians who then go to the transfer agents. به همین ترتیب باید بریم به مراکز مربوطه قدم به قدم Only to get to the market makers that takes که ما رو برسونن به اون کسانی که صاحب این سهام یا کسانی هستن که ایجاد کننده اون مارکت هستن. spreads on both sides of this trade before it gets to the New York Stock Exchange or the Nasdaq where the trade actually happens. خیلی قبلتر از این که مثلا به نسدق یا حالا اون بورس امریکا اونجا برسه که در واقع واقعیت ترید ها یا معاملات همونجا اتفاق میفته. ولی این قبلش فکر کنید چقدر شما من بعد این ور اونور بریم با این صحبت بکنیم، زمان بگذره تا بتونیم یه معامله انجام بدیم. And it's not even over then. Then it has to go to the DTCC بعدش هم بعد به یک مرکز دیگه بره DTCC where it gets registered وقتی که در واقع اونجا ثبت میشه and cleared. و تصفیه میشه. یا حالا I'm tired just talking about that. من از اینکه فقط صحبتم راجبش بکنم خسته میشم، چه برسه که بخوای بری انجامش بدی این کارا رو. And that's why today it still takes 2 days to settle a trade on the New York Stock Exchange. و به همین دلایلی که بهتون میگم همین امروز 2 روز طول میکشه تا یک معامله توی نیویورک استاک اکسچنج، بورس نیویورک تموم شه، یعنی انجام بشه کامل 2 روز. Now on that ticket example, در رابطه با مثال بلیت، Dave may be using Ticketmaster and ممکنه از تیکت مستر استفاده میکنه. دیو اینم یه مرکز دیگه است توی امریکا لابد. now I'm on StubHub. من توی یه مرکز دیگه هم مثلا حالا اسمش استاب هابه. We may not even discover that there's a market for tomorrow's ball game. شاید ما حتی ندونیم که یک مارکتی هست که بلیطای فردا رو خودش میاد رو مارکت همه این کارا رو انجام میده. افراد میرن اونجا مثلا خرید فروش میکنن. شاید ما اصلا ندونیم اینو. So either I or he have to change platforms. بنابراین اگر اینا رو هم ندونیم در واقع باید یا اون یا من پلتفرمامون رو عوض کنیم.
to make sure this trade happens. که این معامله رو بتونیم انجام بدیم. I'm going to spare you all the details of the supply chain. Just trust me. It's complicated. It's full of friction. من دارم بهتون توضیح میدم که چقدر استکاک و دردسر و کارهای الکی، طلب کردن انرژی، زمان این وسط وجود داره تو این ساختارهایی که حالا supply chain اسمشو میذاره، خدمات دارن میدن. And we're both going to pay for it. و هر دوی ما هم بابتش پرداخت باید بکنیم. So when hyper-tokenization actually happens, وقتی که به قول خودش hyper tokenization اتفاق بیفته، what we're going to see is great innovators who have great imagination چیزی که خواهیم دید، شاهدش خواهیم بود اینه که افرادی که واقعا صاحب نوآوری ان و قدرت تصور و خلاقیت بالا دارن are going to figure out ways to create new value اونها راههایی رو پیدا خواهند کرد، راههای جدیدی رو پیدا خواهند کرد که ارزش‌های جدیدی رو ارائه بدن and new ways to distribute that و روش‌های جدیدتری رو ابداع خواهند کرد برای اینکه اون ارزش‌ها رو انتقال بدن، پخش بکنن بین مردم. value. Things that we haven't even imagined today will happen. چیزایی که حتی قدرت تصورش امروز ما نداریم اتفاق خواهد افتاد. Although it's actually beginning. و اینم بهتون بگم که داره شروع میشه ها. There's a company called Brave. یه شرکتی هست به نام Brave. And the Brave browser or the Brave search engine و این Brave براوزر داره و یک موتور سرچ هست. دقیقاً مثل گوگل کروم. شما میزنید گوگل کروم رو، یه براوزر باز میشه و گوگل خودش موتور سرچش هست. دقیقاً مثل این، فقط اسمش Brave هست. actually blocks the tracking of your usage of the internet. و این براوزر کاری که میکنه و این ویژگی منحصر به فردش هست اینه که تمام سرچ هایی که شما توی اینترنت میکنید رو بلاک میکنه، نمیذاره کسی بفهمه، فقط شما اونها رو در اختیار دارید. الان زمانی که ما میریم توی گوگل سرچ میکنیم و گوگل میبینه اینا و حتی از این اطلاعات استفاده میکنن، متوجه میشن ما دنبال چی هستیم و حتی تو تبلیغاتشون به ما اونها رو میفروشن، اطلاعات به شکل تبلیغات، و اونها از این استفاده میکنن و به ما تبلیغاتی رو نشون میدن آنلاین که مرتبط با اون هست. حتما با این برخورد کردید. اینا رو خارج از ترجمه گفتم. ولی میگه که این براوزر اطلاعات شما رو نمیذاره که اون سمت بگیره، فقط شما صاحبش هستید که چی سرچ کردید، دنبال چی بودید. You actually keep your privacy and you get to own your own digital data. شما جدا از این که پرایوسیتون حفظ شده، دسترسی به این مطالبی که شخصی هست و هیچ که نداره، از طرفی شما صاحب این داراییتون هستید. این دارایی چیه؟ سرچ کردناتون. اون چیزایی که رفتید سرچ کردید یه داراییه. چطور؟ الان میگه. It gives you the option to actually opt in for monetization. So در واقع شما این انتخاب رو با این براوزر دارید که آیا از این اطلاعاتی که شما رفتید سرچ کردید که اینکه دنبال چه چیزایی هستید شما تو زندگیتون، آیا این رو اون افراد یا حالا خودتون باهاش پول در بیارن یا نیارن، یه وسیله درآمدی بشه یا نشه، شما میتونید انتخاب if بکنید. you decide to monetize your own data, you get paid directly from the advertiser. اگر شما تصمیم بگیرید که این اطلاعات رو بفروشید، تبدیلش کنید به پول، میتونید مستقیما به اون شرکتایی که دنبال این اطلاعات هستن این اطلاعات رو، این پک اطلاعاتی رو بفروشید و حالا اونها میتونن از این در واقع به شما بفروشن، به شما پول بدن بابت این. Via a basic attention token. و اسم اون توکنی که به شما میدن بیسیک، در واقع attention token، یعنی اسمش رو گذاشت این و منظور در واقع توکنی هست که شاید این نوع از اطلاعات رو ارزش گذاری میکنه. Now, did you guys ever think 2 years ago you can turn your searching history into an asset? هیچ وقت 2 سال پیش فکر میکردید که تاریخچه سرچ های شما توی اینترنت تبدیل بشه به یک دارایی که بتونید بفروشیدش و ازش پول در بیارید؟ That has value? اینکه صاحب و ارزش باشه. هایپر توکنایزیشن یعنی این شکلی دیگه، هر چیزی هی داره ارزشمند میشه، یه ارزشی، یه توکنی براش تعریف میشه. بنابراین اینکه این همه توکن توی دنیای ما امروز داره ایجاد میشه، در واقع تو مسیر در واقع. Probably not. But
the benefits of Web3 are not just for the users. و در ادامه مزایایی که وب 3 داره و چیزی که داریم بهش وارد میشیم فقط مال استفاده کننده ها و یوزرها نیست. It's for the creators as well. برای کسانی که خالق هستن، یک طرحی رو دارن. شما به عنوان یک یوزر توی وب 3 یا حالا همین براوزری که مثال زد میتونید سرچ های خودتون رو به عنوان یوزر بفروشید. این مزیت براتون. کسانی که در واقع خالق هنرن، خالق یه سری کارهایی هستن، اونها هم مزایایی براشون هست. ببینیم چیا هست. There's a company called Audius. یه شرکت هست به نام آدیس. Audius is backed by Katy Perry, که پشتش کیتی پری هست، chain smokers, and a چین سموکرز few well-known VCs. و یه سری در واقع هنرمندای معروف. این افراد چیز هستن، اگر من اشتباه نکنم، یه سری چیزای هنری هستن، خواننده اینا. Now, on Audius, for those of you who don't know, it's توی آدیس برای کسانی که نمیشناسنش basically the Spotify of Web3. یه جورایی مثل اسپاتیفای، حالا اسپاتیفای هم باید بشناسید چه، وب 3 میشه. So these artists now can actually post their songs هنرمندا حالا میتونن شعرهایی که خوندن رو پست کنن اونجا on the platform. تو اون پلتفرم، حالا همون آدیس. The listeners or the users can buy audio tokens. کسانی که میخوان گوش بدن به این آهنگا باید برن توکن صوتی بخرن، توکن مثلا مربوط به آهنگ بخرن. And with these audio tokens, they can download the songs to listen حالا با این توکن ها میتونن اون آهنگا رو دانلود کنن و گوش بدن and to interact with the entertainers. و به این شکل میتونن با هنرمندا ارتباط برقرار کنن. The entertainers now have a direct pipeline of fan engagement. حالا هنرمندا مستقیما با یوزرهاشون ارتباط دارن. What's happened here is basically fan engagement has been tokenized and turned into an asset. اتفاقی که افتاده اینه که درگیر شدن فنها، یعنی طرفداران، توکنایزیشن شده، تبدیل به توکن شده. And now these entertainers are able to get far bigger pie of حالا هنرمندا میتونن خیلی سهم بیشتری از اون پولی که تو این دور زمانه میدونید یه هنرمند یه کاری رو ارائه میده چقدر اون وسط دلال و واسطه است. حتی کنسرت گذاری هم همینه. عدد زیادی رو اون وسط اونها میگیرن. چیزی شاید به خودشون به اون صورت نرسه. و وقتی که این سیستم وب 3 ایجاد بشه همه اینا، یعنی یه سهم خیلی بیشتری رو به خود صاحب اون اثر خواهند داد. the revenue they create than the old way where the platform and then the intermediaries and then the labels که قبلا پلتفرم، دلال وسط، لیبلینگ collect the bulk. در واقع یه عالم پول میگیرن. Now the benefits continue. It's not مزایا بازم ادامه داره. just for creators and users. فقط بحث صاحبان هنر، صاحبان اثر یا کسانی که استفاده میکنن به عنوان یوزر نیست، بیشتر از اینه. For businesses as well. برای تجارت ها هم مزایایی داره. There are blockchains like Avalanche بلاکچین هایی مثل اولنج where there's instant finality. که درونشون فینالیتی لحظه هست، یعنی در لحظه در واقع یک معامله رو تموم میکنن، حساب کتابش رو میبندن. Instant finality is when you have instant settlement. Settlement and payment happen at the point of transaction. که در واقع بستن مفاسای حساب ها همون زمانی که معامله انجام میشه اونم بسته میشه. At the point of sale. Now, we already talked about how on the New York Stock Exchange it takes 2 days to همونطور که گفتم توی نیویورک اکسچنج نیویورک یا بورس نیویورک چجوری 2 روز طول میکشه تا یه معامله بسته بشه. settle. If I wanted to send money internationally to my friend through the SWIFT network, اگه من بخوام با سویفت از حالت ارسال پول به شکل بین‌المللی استفاده بکنم و پول برای دوستم بفرستم، that probably takes about 5 days. 5 روز طول میکشه. And to the restaurant that I ate dinner at last night, I paid with a credit card. وقتی که میرم رستوران و با کریدیت کارت پول میدم، That merchant doesn't even get the money for 30 days. اون رستوراندار حتی تا 1 ماه پولی که من دارم با کریدیت کارت داخل میکنم دریافت نمیکنه. And they get to pay 2.5% of my meal. و 2.5% اون عدد رو هم بعد تازه کمیسیون پرداخت بکنن به اون کریدیت کارت. For the privilege of waiting 30 days. به خاطر اینکه 30 روز صبر کردن، یه جورای تیکه میپرونه.
When you 30 روز صبر کرده 2.5% هم باید شارژ بشه. have instant settlement, what you're doing is unlocking trap capital. وقتی که شما از این اینستنت فینالیتی یا همون در لحظه همه حسابا رو ببندیم و پرداخت‌ها انجام بشه و تمام، وقتی از این استفاده بشه شما دیگه سرمایه اون وسط گیر نمیکنه. یه عالمه پول همینجوری تو هوا وسط راه‌های مختلف مونده، اینها همه از بین میره. Trap capital is effectively money in transit. ترپ کپیتال در واقع میگه پولی که اون وسط گیر کرده، میگه پولی هست که همیشه تو راهه، waiting for counterparties to validate a transaction منتظر مسئولینی که بیان و این معامله رو تایید بکنن. actually happened. So, when in Web3, when you unlock that trap capital, توی وب 3 وب 3 شما این گیر کردن سرمایه اون وسط رو و همیشه تو راه باشه رو کلا شما این از بین میبرید. you're increasing the velocity of money. و اتفاقی که میفته سرعت جابجایی پول خیلی بیشتر میشه. Said differently, you're making money more productive. اگه بخوام جور دیگه بگم اینه که شما پول رو خیلی با افیشنسی بالاتر و با روش بهتری در واقع ایجاد میکنید و به دستش میارید. سریعتر، همه چیز شست رفته تره، پروداکتیو یعنی حاصل خیز. پروسه کلا اصلا از لحاظ افیشنسی بهینه تر میشه. این کلمه رو داشتم دنبالش میگشتم. Definition of GDP تعریف GDP که در واقع یک اندیکاتور اقتصادی هست is money supply times the velocity of money. تعریفش هست money supply یعنی ارائه پول، عرضه پول ضرب در سرعتش. So, in Web3, you're increasing the velocity of money. توی وب 3 ما سرعت پول رو اضافه میکنیم، بنابراین GDP که نمایانگر اقتصاد یک کشوره بالا میره. You're actually increasing economic growth. رشد اقتصادی رو اضافه میکنه، سرعتش رو میبره بالا، عددش رو میبره بالا. Who wouldn't want to increase economic growth? کیه که نخواد رشد اقتصادی ایجاد بشه؟ That's a lot I just said. این خیلی مطالب زیاده که من همین الان گفتم. نیاز هست یعنی خیلی بهش فکر بکنید و از اول یه بار دیگه مرور کنید برای خودتون. Let's take a step back and think about what all this means. یه قدم بذاریم عقب و به این چیزایی که گفتم فکر کنیم. It is a world where, because my kids love chain smokers and I like chain smokers, جهانی هست که خب من و بچه‌هام عاشق یک مثلا باند موسیقی هستیم که چین اسموکرز اسمشه. I can actually go search for their next album on Brave. من میتونم برم روی برایو، این شرکتی که تعریفشو کرد، و سرچشون کنم. And by searching, I will receive Brave basic attention tokens. و وقتی سرچ میکنم به خاطر سرچم توکن، حالا اسمش گذاشت attention، این توکنه رو دریافت میکنم. And then use those basic attention tokens, move it to the Avalanche DeFi. و اون توکنی که الان دریافت کردم به خاطر اینکه سرچ کردم توکن دریافت میکنم. اون توکنه رو میبرم روی آوالانچ، فرض کنم میرم روی اکسچنجی، روی اکوسیستم آوالانچ، دقیقاً خودش رو ترجمه کنم. Swap it for audio tokens. تغییرش میدم، سواپش میکنم، آدیو توکن میگیرم، توکن آدیو میگیرم. And then use those audio tokens to pay the chain smokers. و حالا از اون توکن استفاده میکنم تا به چین اسموکرز، اون موسیقی که دوست دارم، به اون پرداخت بکنم to listen to that song. که بتونم به موسیقیش گوش بدم. While I'm creating economic value. در حالی که دارم ارزش اقتصادی ایجاد میکنم. Who doesn't want to create economic value? کیه که نخواد ارزش اقتصادی ایجاد بشه؟ I'm here to tell you, let's bet on innovation. من اینجام که بهتون بگم بیاید شرط ببندیم روی نوآوری. And then let's go build the internet of value. و بیاید بریم که اینترنت ارزش رو، اینترنتی که بر مبنای ارزش هست و توش همه دارن ارزش ایجاد میکنن، بریم اونو با هم دیگه بسازیم. Thank you. مرسی از شما.